رسیدم شهر ادلب، یکی از مهمترین شهرهای سوریه توی جنگ دهه گذشته. اینجا مرکز شورش بر علیه دولت بشار اسد بوده. اینجا اکثر کسایی که جزء هیئت تحریر شام هستن اینجا مرکزشون بوده و همین الان وارد شهر شدیم. پشت سر من موزه ادلیب هست. ادلیب از نظر تاریخی یکی از مهمترین شهرهای سوریه هستش که متاسفانه این موزه به خاطر جنگ بسته شده، خیلی از چیزاش غارت شده، خیلی از چیزاش خراب شده و امیدوارم که به زودی بتونن بازش کنن. وارد شهر که میشی، این اولین میدون اصلی شهر. روش تاریخ انقلاب اخیر سوریه رو نوشته 8 دسامبر 2024 ساعت 6:18 صبح که سوریه از دست بشار اسد و دولتش آزاد شد و اینجا هم روی نقشه سوریه نوشته سوریه آزاد برای همه سوری ها. اینجا فرح تو گوشم ازم خواست که به زبون فارسی جلوی دوربین توی شهر ادلب صحبت نکنم تا برای هیچ کدوممون مشکلی پیش نیاد. هیئت تحریر شام دشمن اصلی دولت بشار اسد بود که رابطه خیلی نزدیکی با دولت ایران داشت. توی 14-15 سال اخیر ورود به این شهر تقریبا غیر ممکن بود و تقریبا هیچ سفرهایی به اینجا نیامده بود. چیزایی که توی این شهر دیدم و تجربه کردم و نظرم رو بعداً توی ماشین بازگو کردم. We need to pay. انه لا انا يعني انه احنا بدنا ياخذوا وانا بدي اخذ فدني الحال عرفت كيف خلينا تعطيك كمان ليك شو هيك جيب ليش كمان جيب يا عم والله ما بصير انه هديتي المحل هذا على عيني وراسي انت منين؟ انا شاميه شامية؟ It's enough, it's enough. تمام عبي عبير يالي مبدي No, it's enough, it's enough. It's too much. How much? He is saying that this is like this is for free because I am the owner and I am welcoming you very warmly, so I am not taking anything for معمول عيد هذا معمول عيد هذا. This is for because now it's هذا Ramadan. تراث من 500 سنة هذا بيت This is an Idlib heritage. So he is very proud of it because it's Ramadan and we are going to Eid, so they eat it for Eid. Yeah, he is very welcoming us, so he is not accepting anything. أنا عمري 83 سنة أبوي عمره 130 سنة ما ناخذ هذا كان هذا كاخذ عيد. He is 83 years old and this is the only craft he knows for the rest of his life. What is his name? شو اسمك عمو؟ شو اسم حضرتك؟ اسمي أبو عدنان ناعسي مشهور أبو عدنان ناعسي. His name is Abu Adnan Naisa, and also his dad was working on this craft. His dad is 103 years old. He's still alive. What do you call this? Kakeli. Kakeli? Has no connections with ISIS nor Al Qaeda, and both of them consider him like Betrayer? yeah, and he is not following like the Islamic rules.
that they put. شهر ادلب همونجوری که گفتیم مرکز و مهد اصلی اسلامگرایی توی سوریه هست. اکثر گروه‌های شورشی و اسلامگرا که از دل سوریه در اومدن اکثرشون از این شهر در اومدن و هیئت تحریر شام به رهبری جولانی که الان اداره کل کشورم بعد از سقوط بشار اسد دستشون گرفتن، مرکز اصلیشون همینجا هست. خیلی شهر متعصب و مذهبی هستش. از همون اولش که وارد شهر بشی یکم که منور بری و قدم بذاری کاملا متوجه میشی از تیپ آدم‌ها، از لباس پوشیدن خانوم‌ها، همه که حجاب کامل و یه تعداد خیلی زیادی با نقاب و کاملا صورتشون پوشیده بودن و همچنین از تیپ مردم کاملا اینو متوجه میشید. چیز خیلی جالبی بود که خیلی علاقه و هیجان نشون میدادن به اینکه یه خارجی ببینن. خیلی بیشتر از شهرهای دیگه سوریه کلا هر جایی که من رفتم میان سریع خوش اومد میگن، خیلی خوشحالن که ببینن یه گردشگر خارجی. حالا یه خارجی رو داره میچرخه، من ژورنالیست یا خبرنگار نیست، ولی خب اینجا خیلی از جاهای دیگه هم بیشتر سریع اومدن پرسیدن کجایی هست و اینا، که به من خیلی تاکید کرده بودن که اینجا نگم ایرانی هستم. هیئت تحریر شام که ادغامی از چندین گروه متفاوت اسلامگرا و تعصبی توی این شهر بوده شکل گرفته که از سال 2018 کلا کنترل شهر رو دستشون گرفته بودن و از حمایت بسیار زیاد دولت ترکیه و اردوغان همراه هستند و انقدر اردوغان ادلب و این منطقه رو حمایت کرده و میکنه که حتی واحد پولی اینجا لیر ترکیه هستش. الان که انقلاب شده توی 2 سال اخیر الان میشه پول سوریه هم استفاده کرد، ولی تا چند وقت پیش فقط پول ترکیه. الان هم قیمت رو هر جا می‌بینی به پول لیر ترکیه بود. پرچم ترکیه رو همه جا می‌دیدی. با خیلی من توی سوریه صحبت کردم. نظر خیلی رو در مورد جولانی رهبر موقت سوریه در حال حاضر پرسیدم. این تصور رو خیلی خارج از سوریه دارن که قهرمان ملی الان هستش به خاطر کاری که انجام داده، کار غیر ممکنی که همه دیگه توی سوریه در موردش ناامید شده بودن، فکر می‌کردن براندازی دولت اسد و خانواده اسد واقعا غیر ممکن هستش. ولی خب واقعیت اینه که اکثر آدمایی که من باشون حرف میزنم هیچ اعتمادی به جولانی ندارن. بسیار خوشحال هستن از کاری که کرده، از اینکه بشار اسد رفته خیلی خوشحال هستن. در این مورد همه اتحاد نظر دارن، ولی خب قاعدتاً به خاطر پیشینه‌ای که جولانی داشته، به خاطر فعالیتایی که قبلا هم توی داعش، هم توی القاعده، هم توی جبهه نصره میدونن که یا فکر میکنن که این تغییر چهره‌ای که جولانی داده خیلی قابل اعتماد نیست و بیشتر امیدشون اینه که حالا این دولت موقت هم بره و بتونن کم کم و حالا تو موقعیت‌های بعدی سوریه رو به اون شکلی که خودشون میخوان و آرزوشو دارن به شکل دموکراتیک اداره کنن. وارد یه کتابخونه شدم که کتاب فروشی که در از بزرگ به رنگ قرمز همه جا نوشته بود که همه کتابا مجانیه. تمام کتابای توی کتابخونه کتابای اسلامی بودن و کتابای خیلی افراطی اسلامی و خب برای اینکه این افکار رو بتونن ترویج بدن کتاب‌ها رو به طور مجانی گذاشته بودن که هر کی می‌خواست برداره بخونه ببره با خودش. و الان که فقط 3 ماه از سقوط بشار اسد میگذره، حالا از شانس من دقیقاً موقع اومدم سوریه که برای اولین بار درگیری‌های به این جدیت بعد از سقوط بشار اسد اینجا شروع شده و تجربه کردن این که مردم دارن اینو حس میکنن و میبینن که چقدر سریع موقعیت دوباره میتونه عوض بشه واقعا چیز تکرار نشدنیه و با هر کسی که صحبت میکنی خیلی احساس نگرانی میکنه. خبرهایی که میرسه از کشتاری که دیشب و پریشب تو سواحل لاذقیه از سمت همین نیروهای تحریر شام که الان دولت رو در دست دارن واقعا ترسناک و نگران کننده هست. دقیقاً همین کار رو انجام دادن اگر صحت داشته باشه که دولت بشار اسد با مخالفینش انجام میداد و دقیقاً هم ترس‌هایی که مردم از گروه‌های اسلامگرایی
قلعه اسلامگری دیگه داشتن. از ادلب حرکت کردم به سمت دمشق و در مسیر بازگشت سری زدم به یکی از باور نکردنی ترین قلعه های قرون وسطا، قلعه شوالیه ها یا همون کرکت شوالیه. این قلعه عظیم سال 1110 میلادی روی یک تپه استراتژیک ساخته شده و یکی از مهمترین پایگاه های شوالیه های صلیبی بوده. قرن‌هاست که سرپا ایستاده و هنوزم معماریش آدمو میبره به دل قرون وسطا. جای به این زیبایی که باید صف طولانی توریست داشته باشه، تنها توریستش من بودم و حتی با فرح باید زنگ میزدیم به دربون اونجا تا بیاد درش رو برامون باز کنه. Crusaders. So Crusaders built so many castles, especially in the coastal area, in the Levant in general. But this one is the most preserved one. You can see it like it's like the Crusaders went were there like 2 days ago. So it's completed. But before the Crusaders, it was built like so many ages before. First, the Egyptians were here in the 2nd millennium BC because there was a conflict between the Egyptians and between the Hittites. The Hittites now are the Turks. And after that, during the Seljuk era, the Seljuk kings of Hormuz ordered the Kurds of the area to find a place and build like around a fortification, a small fortification for them in this area, and they chose this place because it was like a semi-fortification when the Egyptians built it first. So they chose this place and tried to make like a small fortifications for them. Remove the keystone that's in the middle, the whole roof will fall down. فرح که عاشق تاریخ و مکانهای قدیمیه میگفت هیچ جایی توی سوریه به اندازه این قلعه بهش آرامش نمیده و آرزوشه که یک روزی بتونه توی این مکان رویایی ازدواج کنه. اینجا شاید زیباترین جایی بود که توی سوریه دیدم. این پرچم جدید سوریه است که در اصل پرچم قدیمیش هم همینه. وقتی توی 1947 یا 8 از فرانسه مستقل شدن، استقلالش رو گرفتن، این پرچم رو داشتن که بالایش سبز بود با 3 تا ستاره قرمز، سفید، پایینش مشکی. ولی تو سال 1958 فکر کنم سوریه و مصر برای چند سال با هم یک کشور بودن، اتحاد متحده عربی همچین چیزی، که اون موقع پرچم سوریه این شکلی شد، قرمز، سفید، مشکی با 2 تا ستاره، که تا همین دسامبر 2024 قبل از سقوط بشار اسد هم همین پرچم بود. ولی خب الان دیگه هر جا که میریم پرچم این شکلی شده، مگر اینکه وقت نکرده باشن یا هزینه‌شو نداشته باشن یا یه چیزی، وگرنه اکثر جاها پرچم جدید رو میبینیم. موقعی که بشار اسد هنوز کشور اداره میکرد، توی این قسمت قدیمی شهر و بازار شهر قانون بود که به عنوان مغازه‌دار باید حتما پرچم قدیمی رو روی در مغازه بزنی. یعنی اون موقع اگه میمد اینجا تمام مغازه از دم پرچم داشتن، به علاوه عکس‌های خیلی زیاد از اسد بزرگوار. أحلاكم. شكرا.